از دیدن شهر مرسین رفتیم تا غذای معروف شهر مرسین رو تست کنیم. تنتونی های شهر مرسین در تمام ترکیه معروفه. تنتونی. اوکی. سلام، صبح بخیر. صبح با کار شروع کردیم، نشستیم زیرنویس زدیم، فیلم ادیت کردیم. میزبانمون اونور بیدار شدن، با کوروش رفتن نون گرفتن. الان ما هم صبحونه چیدیم. این پیش صبحونه میخواد یه دختر کوچولوی نازم دارن که اونم بیدار شده و پرستارش هم پیششه و خیلی جالبه که برای من از صبح دارم همش همزمان که کار میکنم فکر میکنم که این پرستار بچه بودن چقدر جالبه و چه کارایی میشه کرد و چقدر تجربه خوبیه برای کسایی که نمیخوان بچه بیارن. خونه اونور دوتا هم گربه دارن، ایشون میناست و اون یکی هم که خیلی خجالتیه رفت. یه جور پنیر تند دارن که من از اونور پرسیدم اینه، ما اینو خریدیم خیلی تند بود اصلا. نتونستیم بخوریم. آره ما نتونستیم بخوریم. بعد اونور گفت که اینو باید با گوجه فرنگی و روغن زیتون قاطی کنی بخوری. حالا میخواد برامون درست کنه. اوکی. What was the name of the cheese? We are calling as suki. سوکی. Suki. پنیر سوکی. Yeah. Yes. good for مزه. Exactly. یکی از خوبیای هاست شدن اینی که اون کسی که اهل اون شهره میتونه شهر رو کامل بهت نشون بده و امروز بعد صبحونه قراره با اونور بریم مرسین رو به ما نشون بده و مرسین گردی کنیم. We have a best breakfast in the world. I mean, you can't find it anywhere like here. Yes, of course. So I think this is the best thing I can say. Thank you very much. Yeah, I'm very humble at the same time. نونمون دیزاین شده و بریم که صبحونه بخوریم و میخوایم بریم بیرون. بریم روز رو با اونور شروع کنیم و it's too hot. Yeah. But the weather is nice. Yeah, the weather I'm is okay nice. with that. با اونور و خانمش اومدیم سمت یه جایی به اسم مرسین. حالت یه بندرگاهه که پر از رستوران و از این قایقای تفریحی خیلی با کلاسه. Coming here for getting people throwing food. Really? Yeah, so that's با دوستانمون اومدیم یه کافه خیلی قشنگ، بعد اینجا نشستیم در کنار هم که داریم نوشیدنی میخوریم. هوا خیلی مطبوعه، همه چی جوره. me again.
دیدن شهر مرسین رفتیم تا غذای معروف شهر مرسین رو تست کنیم. تنتونی های شهر مرسین در تمام ترکیه معروفه. تنتونی. اوکی. یس. ظاهرا یه جای معروف ما رو آورده اونور. میان. یس. I'm gonna tell them you want to get some. اوکی. Doktor. Yes. Doktor. Doctor. Thank you. Doktor da çek. Doktor. اوکی ظاهرا غذامون آماده شده. به به به. خیلی باحال و جالب بود. خیلی سریع و با چیزی با سلیقه میریخت و اینا. هنرمندانه بریم. تو داریم چیزی بگه؟ You want to say something? I just want to eat this. You eat it. Okay, ندا برو. Yes. خیلی جالبه دیزاینش هم اینجوری گذاشتن که از یه ور شروع کنی خوردن. Yeah, this is cabbage, red cabbage. دوستمون قراره این دوتا گربه‌شون رو ببرن بهش آمپول بزنن. این یکی که رفته این تو خیلی هم ترسوه، احتمالا همین الان هم کلی ترسیده. اون یکی هم نمیاد. Yeah, we are going to visit to. امشب قرار اونور برای ما پیتزای خونگی درست کنه. اون اعتقاد داره خوشمزه ترین پیتزایی که میشه تو ترکیه رو خورد اون درست میکنه. We have taken our pizza dough. I'm sorry. You add what? In it, tomato, garlic, oregano, basil, a little black pepper, a small amount of red pepper, paprika, a little bit salt. As you can see, this is already. As you can see, we are gonna mix it. Actually, we didn't forget. From kumandadan açarken bu golden corpse. Yeah, 10 minutes gonna be good. That's first. We have something for you guys.
Yeah. From Iran. You shouldn't have to. Oh, Oh, thank you. And you. you. Oh. Yeah, it's true. Oh, it's lovely. You're welcome. Okay. Oh. I'm trying to understand. This is for cold day. Yeah. This is for cold day. Yeah. Hands up or die. خب بعد 3 روز که در مرسین بودیم امروز حرکت میکنیم. بابای علی. بابا آلیس هم باید خداحافظی کنیم. آلیس بای بای. گله گله. Bye bye. یک داریم خداحافظی میکنیم. آره. You're already leaving. But really pleasure to meet you guys. Thank you. Thank you, Honor. We are really hope to see you again. Of course, me too. Bye. Thank you. مرسی که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودید. یادتون باشه لایک و کامنت های شما باعث میشه ویدیوهای ما بیشتر دیده بشن. اگر مایل هستید میتونید با پرداخت مبلغ دلخواهتون از طریق لینک زرین پال در داخل ایران و یا لینک پرداخت کریپتو در خارج از ایران از ما حمایت کنید. ممنونیم از همه شما. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.